اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. عَمَّ یتساءلون. کافران از چه چیز از یکدیگر سؤال می کنند؟ عن النبأ العظیم. از خبری بزرگ. الذی هم فیه مختلفون. همان خبری که آنها در آن اختلاف دارند. کلا سیعلمون. چنین نیست که آنها میاندیشند، به زودی خواهند دانست. ثم کلا سیعلمون. باز هم چنین نیست، به زودی خواهند دانست. الم نجعل الارض مهادا. آیا زمین را بستری برای آسایش شما قرار ندادیم؟ والجبال اوتادا. و کوهها را میخهای آن قرار ندادیم؟ وخلقناكم ازواجا. و شما را جفت آفریدیم. وجعلنا نومكم سباتا. و خواب شما را مایه آرامشتان قرار دادیم. وجعلنا الليل لباسا. و شب را پوششی برای شما قرار دادیم. وجعلنا النهار معاشا. و روز را وسیله‌ای برای زندگی و معاش قرار دادیم. وبنينا فوقكم سبعا شدادا. و بر فراز شما 7 آسمان دشوار بنا کردیم. وجعلنا سراجا وهاجا. و خورشید را چراغی درخشان آفریدیم. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. و از ابرهای بارانزا آبی فراوان فرو فرستادیم. لنخرج به حبا ونباتا. تا بدان دانه و گیاه بسیار برویانیم. وجنات الفافا. و باغ‌هایی پر درخت با آن آب پرورش دهیم. این یوم الفصل کان میقاتا. بیگمان روز داوری میعاد همگان است. یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا. روزی که در صور دمیده می شود، سپس شما گروه گروه به محشر می آیید. وفتحت السماء فكانت ابوابا. و آسمان گشوده می شود، پس دروازه می گردد. وسيرت الجبال فكانت سرابا. و کوهها به حرکت آیند، پس چون سراب گردند. این جهنم كانت مرصادا. و بیگمان جهنم کمینگاهی است. للطاغین مآبا. محل بازگشت برای سرکشان است. لابثین فیها احقابا. مدت زمانی دراز در آنجا بمانند. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. و در آنجا نه چیز خنکی میچشند و نه آشامیدنی گوارایی خواهند داشت. الا حمیما وغساقا. جز آبی سوزان و مایعی که چرک و خون است. جزاء وفاقا. این کیفری است مناسب و در خور اعمالشان. انهم كانوا لا يرجون حسابا. زیرا که آنها هیچ امیدی به روز حساب نداشتند. وكذبوا بآياتنا كذابا.
و آیات ما را به شدت تکذیب کردند. وكل شيء أحصيناه كتابا و ما همه چیز را در کتاب لوح محفوظ به شمارش نوشتیم. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا پس کیفر اعمال خود را بچشید که چیزی جز عذاب بر شما نمی افزاییم. إن للمتقين مفازا بیگمان برای پرهیزگاران کامیابی است. حدائق وأعنابا باغهای میوه و تاکستانها وكواعب أترابا و حوریانی جوان و همسن و سال وكأسا دهاقا و جامهایی لبریز و پیاپی از شراب پاکیزه بهشت. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا در آنجا نه سخن بیهوده‌ای میشنوند و نه دروغی. جزاء من ربك عطاء حسابا این پاداش از جانب پروردگار توست و بخششی در خور آنهاست. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا همان پروردگار آسمانها و زمین و آنچه در میان آنهاست، همان خدای رحمان، هیچ کس در آن روز یارای سخن گفتن با او ندارد. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا روزی که روح و فرشتگان به صف ایستند، هیچ کس سخن نگوید جز کسی که خدای رحمان به او اجازه داده و او سخن درست و صواب گوید. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا آن روز حق است، پس هر کس که بخواهد بازگشت گاهی به سوی پروردگارش برگزیند. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا به راستی ما شما را از عذابی نزدیک بین دادیم، روزی که انسان آنچه را از قبل با دستهای خود فرستاده است می‌بیند و کافر می‌گوید ای کاش من خاک بودم.